تا حالا به این فکر کردین که یه روزی ممکنه توی دادگاه یه کامپیوتر، یه الگوریتم علیهتون شهادت بده؟ این سوال دیگه یه چیز علمی تخیلی نیست. امروز میخوایم دقیقاً ببینیم که قانون در مورد این تقاطع عجیب هوش مصنوعی و دنیای حقوق چی میگه. بذارید با یه سناریوی خیلی جالب شروع کنیم. فرض کنید توی دادگاه هستید و طرف مقابلتون میاد و میگه شاهد ما یه سیستم هوش مصنوعیه. آیا اصلاً همچین چیزی از نظر قانونی ممکنه؟ این دقیقاً سوال محوری بحث امروز ماست. مثلا فکر کنید توی یه پرونده مالی یه نرم افزار میاد و با اطمینان مثلا 99% اعلام میکنه که امضای روی فلان سند مهم جعلیه. خب اینجا تکلیف چیه؟ آیا قاضی میتونه سرنوشت یه آدم رو فقط بر اساس حرف یه الگوریتم تعیین کنه؟ خب برای اینکه به این سوال جواب بدیم، اول از همه باید ببینیم که چرا اصلاً هوش مصنوعی از نظر قانونی نمیتونه شاهد به حساب بیاد. بذارین یه نگاهی به تعریف قانونی شاهد بندازیم. خب اینجا به اولین جواب قطعی میرسیم. ببینید قانون ما برای اینکه کسی شاهد حساب بشه یه سری شرایط خیلی مشخص و کاملا انسانی گذاشته. یعنی چی؟ یعنی شاهد باید آدم باشه، انسان باشه، باید عاقل و بالغ باشه و مهمتر از همه باید اون اتفاق رو با حواس پنجگانش دیده باشه، شنیده باشه، لمس کرده باشه. خب هوش مصنوعی کدوم یکی از اینا رو داره؟ هیچی. اون یه الگوریتم، یه پردازشگر داده است. پس اولین نتیجه خیلی مهم ما اینه. هوش مصنوعی شاهد نیست. تمام. خیلی خوب. پس تا اینجا فهمیدیم که هوش مصنوعی شاهد نیست. حالا سوال مهمتر اینه، اگه شاهد نیست، پس این گزارش هایی که میده، این تحلیل هایی که میکنه توی دادگاه چه ارزشی دارن؟ آیا کلاً بی ارزشن؟ نه. خوشبختانه قانون برای اینم فکرایی کرده. در واقع خروجی یه سیستم هوش مصنوعی میتونه 3 تا جایگاه حقوقی مختلف داشته باشه. یعنی قانون 3 تا راه اصلی جلوی پای ما میذاره. این 3 تا قالب در واقع یه جورایی چارچوب اصلی ما برای فهمیدن ارزش قانونی گزارش‌های هوش مصنوعیه. بریم ببینیم هر کدوم چی هستن. خب اولین و شاید بشه گفت رایج‌ترین حالتش نظریه کارشناسی هست. اینجا هوش مصنوعی رو مثل یه ابزار فوق‌العاده پیشرفته در نظر بگیرید. مثلا یه میکروسکوپ خیلی خفن که دست یه کارشناس رسمی دادگستریه. اون کارشناس میاد داده ها رو میده به این الگوریتم و از تحلیلی که هوش مصنوعی بهش میده برای نتیجه گیری خودش کمک میگیره. ولی خیلی مهمه. آخر سر این اون کارشناسه که نظر نهایی رو امضا میکنه و پاش وای میسته. مسئولیت با اون آدمه، نه با نرم افزار. دومین نقشی که میتونه داشته باشه اماره قضایی هست. اماره قضایی یه اصطلاح حقوقیه، یعنی یه نشونه معتبر. اینجوری بهش فکر کنید که قاضی داره یه پازل 1000 تیکه خیلی سخت رو حل میکنه. گزارش هوش مصنوعی به تنهایی کل عکس پازل رو به ما نمیده، اما یه تیکه خیلی مهم و کلیدیه. یه تیکه‌ای که وقتی کنار بقیه شواهد قرار میگیره به قاضی کمک میکنه که تصویر کامل رو ببینه و با اطمینان بیشتری رأی بده. و اما حالت سوم، اینجا خود اون فایل خروجی، مثلا همون فایل PDF که میگه امضا جعلیه، به عنوان یه سند الکترونیکی در نظر گرفته میشه. قانون تجارت الکترونیک ما به این جور فایلا میگه داده پیام. یعنی فایل PDF میتونه دقیقاً مثل یه سند کاغذی، یه چک یا یه نامه به عنوان مدرک وارد پرونده بشه. البته خب معلومه که مثل هر سند دیگه‌ای اعتبارش باید بررسی و تایید بشه. بسیار خوب، تا اینجا فهمیدیم که گزارش هوش مصنوعی چه جایگاه‌هایی میتونه داشته باشه. حالا بیایم یه قدم بریم جلوتر و قضیه رو از دید یه وکیل ببینیم. اگه شما وکیل باشید و طرف مقابلتون یه همچین مدرکی رو بیاره وسط، چطور میتونید باهاش مقابله کنید؟ چه سوالایی باید بپرسید تا اعتبارش رو زیر سوال ببرید؟ در واقع یه جورایی یه جعبه ابزار 3 سوالی وجود داره. 3 تا سوال کلیدی که یه وکیل باهوش همیشه میپرسه و جوابشون میتونه سرنوشت یه پرونده رو کلاً عوض کنه. بریم این 3 تا سوال رو با هم ببینیم. و سوال اول که شاید بشه گفت از همه مهمتره اینه: این داده هایی که اصلا به هوش مصنوعی خورونده شده تا تحلیل کنه معتبرن؟ از کجا اومدن؟ میشه بهشون اطمینان کرد؟ میدونید توی دنیای کامپیوتر یه اصل خیلی معروف هست که میگه
آشغال بدی، آشغال تحویل میگیری. یعنی اگه داده‌های اولیه‌ای که به الگوریتم میدی ایراد داشته باشن، دستکاری شده باشن یا اصلا اشتباه باشن، دیگه فرقی نمیکنه اون هوش مصنوعی چقدر خفنه. خروجیش کاملاً بی‌ارزشه. به خاطر همین یه وکیل کاربلد باید کل مسیر این داده‌ها رو از لحظه جمع‌آوری تا وقتی که به دست الگوریتم رسیده زیر ذره‌بین ببره و به چالش بکشه. بسیار خوب. سوال دوم. فرض کنیم داده‌ها هیچ مشکلی نداشتن و کاملاً سالم بودن. حالا نوبت میرسه به خود ابزار. آیا خود این الگوریتم هوش مصنوعی قابل اعتماده؟ اینجا ما با چند تا چالش جدی روبرو هستیم. یکیش مشکل جعبه سیاهه. یعنی چی؟ یعنی آیا سازنده‌های این نرم افزار میتونن دقیق و شفاف به ما توضیح بدن که الگوریتمشون چطوری به این نتیجه رسیده یا فقط یه جواب نهایی رو میندازن جلوی ما؟ یه چالش دیگه سوگیری یا بایاس الگوریتمه. ممکنه این هوش مصنوعی با داده‌های اشتباهی آموزش دیده باشه و نسبت به یه سری چیزا پیش‌داوری داشته باشه. و آخر از همه حاشیه خطاش چقدره؟ هیچ هوش مصنوعی 100% دقیق نیست. اینا سوالای خیلی مهمیان که هم فنی هستن و هم حقوقی. و میرسیم به سوال سوم و آخر که شاید بشه گفت شاه کلید ماجراست. سوالی که همه چیز رو به هم وصل میکنه. خیلی خوب. این مدرک دیجیتال رو چطوری میتونیم به یه آدم واقعی ربط بدیم؟ دقیقاً همین جاست که خیلی از پرونده ها به بنبست میخورن. ببینید، حتی اگه گزارش هوش مصنوعی 100% هم درست باشه، تا وقتی که نشه ثابت کرد اون کار دیجیتالی، مثلا اون امضای جعلی، توسط شخص متهم انجام شده، اون گزارش هیچ ارزشی نداره. اثبات این ارتباط که ما حقوقی‌ها بهش میگیم انتساب، یعنی وصل کردن یه عمل دیجیتال به یه هویت انسانی، یکی از بزرگترین و سخت‌ترین چالش‌ها توی پرونده‌های سایبریه. خب، با همه این حرفا بیایید کل بحث رو توی یه نکته کلیدی و نهایی جمع‌بندی کنیم. این جمله واقعا چکیده تمام حرفای امروزه. آینده قضاوت و وکالت توی این نیست که ما کورکورانه هرچی تکنولوژی گفت رو قبول کنیم. آینده توی اینه که بتونیم با یه دید نقادانه و تحلیلی باهاش برخورد کنیم. پس این رو همیشه یادتون باشه. هوش مصنوعی ابزار تحلیلی فوق‌العاده قدرتمنده. شکی درش نیست. اما فقط و فقط یه ابزاره. یه دستیار خیلی باهوشه، اما تصمیم گیرنده نهایی نیست. همونطور که گفتیم نه شاهده و نه قاضی. و به عنوان حرف آخر میخوام این بحث رو با یه سوال تموم کنم که هممون باید بهش فکر کنیم. همینطور که هوش مصنوعی داره روز به روز قوی‌تر و پیچیده‌تر میشه، آیا قوانین ما، سیستم قضایی ما برای اتفاقاتی که در آینده قراره بیفته آماده است؟ این یه سوال بازه که جوابش آینده هممون رو شکل میده.